بریم با یه روش جالب اسنک فوق‌العاده خوشمزه درست کنیم. با اکوکوک همراه شو. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. یه دونه سینه مرغ رو مکعبی برش بزنید. یه حبه سیر رنده شده، یه قاشق غذاخوری ماست، نمک، فلفل سیاه و قرمز، پاپریکا، پول بیبر و زردچوبه. مقداری آب لیمو ترش تازه، یه قاشق غذاخوری سس سویا، دو قاشق غذاخوری نشاسته ذرت اضافه و یک دست کنید و 1 ساعت داخل یخچال استراحت بدید. یک عدد سیب زمینی رو نازک ورقه کنید به طوری که راحت بتونید بهش حالت بدید. سه قاشق غذاخوری نشاسته ذرت و 3 قاشق غذاخوری آب رو با هم مخلوط کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. سیب زمینی‌ها رو داخلش بزنید و 1 تکه گوشت مرغ رو بینش بذارید. 2 طرف سیب زمینی رو با خلال دندون به مرغ فیکس کنید. همه رو به همین ترتیب آماده کنید و داخل روغن با حرارت کم سرخ کنید. این خوشمزه‌های ترد و جذاب رو میتونید با سس سرو کنید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید.